تمرینی که امروز کار میکنیم به ظاهر بسیار ساده است. نمونه بیرونی اونو جلسه پیش کار کردیم. تراتاکا یا تمرکز بر شعله شمع. الان میخوایم تراتاکای درونی رو تمرین کنیم، یعنی تمرکز بر سوژه درونی. این تمرین فوق‌العاده‌ایه، یعنی تمرینیه که تسلط شما رو بر بدن پرانیکتون کامل میکنه. ما 5 تا بدن داریم. اولیش بدن مادیه، بعضیا بهش بدن غذایی هم میگن. همون بدنیه که باهاش با بیرون از خودمون ارتباط مادی داریم. دقیقا همین بدن مادی. بدن بعدی بدن پرانیک یا بدن انرژیک هست. همون بدنی که در کار با چاکراها روی اون کار میکنیم، یعنی گردش پرانا یا انرژی رو در بدن دنبال میکنیم، در چاکراها، در نادیها. بدن بعدی بدن روانی هست. بدن بعدی بدن روشنبینی یا بدن اشراق هست و نهایتاً بدن سعادت که هر موقع کندالینی بیدار شه و به چاکرای تاج برسه ما بدن سعادت رو درک خواهیم کرد که فراتر از تمام چیزهایی که بتونید تصور کنید. هر چاکرا در مغز یک نقطه متصل به خودش داره، یعنی چاکرای ریشه، خاجی، ناف و بقیه چاکراها توی ساقه مغز یک نقطه دارن که هنگامی که ما آگاهی رو بر چاکراها حفظ میکنیم اون نقطه در مغز تحریک میشه. اگر بتونیم مستقیما روی نقاط مغز تمرکز کنیم بسیار راحت میتونیم چاکراها رو فعال کنیم و هر گونه انسداد رو از بین ببریم. ولی این کار بسیار مشکله. به خاطر همین ما روی مراکز چاکراها کار میکنیم تا بتونیم نقاط مختلف مغز یا نقاط مرده مغز رو فعال کنیم. هدف نهایی هم همینه که بتونیم به اشراق برسیم، یعنی کل مغزمون فعال بشه، بتونیم از کل قابلیت‌های مغزمون استفاده کنیم. آجنا چاکرا چاکرای فرمانده هست. اگر تمرینات آجنا چاکرا رو جدی نگیرید نمیدونید دارید چی کار میکنید، صرفا یک سری تمرکز بر چاکراها انجام میدید بدون اینکه دید کلی داشته باشید. ولی موقعی که بر آجنا چاکرا تسلط پیدا کنید میتونید بر کل بدن پرانیک یا بدن انرژیک تسلط داشته باشید و به راحتی پرانا رو در نادیهای مختلف و چاکراهای مختلف حرکت بدید، اونو شارژ کنید و با بالا بردن فشارش بتونید کلید انفجار کندالینی رو بزنید و کندالینی همون پرانای با فشار بالا رو از سوشمنا هدایت کنید تا به چاکرای آجنا برسه و از اونجا پرش کنه به چاکرای تاج سر. آجنا چاکرا هم به بیرون باز میشه هم به درون، یعنی هم میشه با تمرینات بیرونی اونو فعال کرد هم با تمرینات درونی. تمرین تمرکز بر شعله شمع یک تمرین بیرونی بود، تمرکز بر یک سوژه بیرونی. و اما تمرینی که این جلسه میخوایم با هم تمرین کنیم فوق‌العاده مهمه. تراتاکای درونی یا تمرکز بر سوژه درونی. برای منظور میتونید بر هر سوژه‌ای که ذهناً بتونید تصورش کنید تمرکز کنید. میتونید بر یک نقطه روشن تصور کنید توی ذهنتون، یک ستاره، یک شکل، هلال ماه، قرص کامل ماه تصور کنید
چشماتون رو ببندید. البته اول در حالت مدیتیت یا آسانای راحت قرار بگیرید، کمر کاملا صاف. اینا رو میدونید دیگه، من تکرار نمی کنم که این ویدیو به درازا نکشه. اگر قسمت‌های قبلی رو ندیدید حتما برید از ویدیوی شماره 1 نگاه کنید، چون هر آگاهی رو از دست بدید آگاهیتون تو مراحل بعدی ناقص خواهد بود. پس حتما از ویدیو شماره 1 شروع کنید که به این ویدیو که رسیدید بدونید داریم چی میگیم، راجع به چی صحبت میکنیم. به هر حال در حالت آسانا میشینید، چشماتون رو میبندید، نفس کاملا راحت بدون فشار و بر یک سوژه درونی تمرکز میکنید. این به نحوی تمرین تجسم خلاق هم هست، ولی هدفش چیز دیگه ایه. حالا من تمرین رو خیلی خصوصی ترش میکنم، خیلی جزئی ترش میکنم که بتونیم راجع به یک مسئله کاملا روشن با هم صحبت کنیم. در این تمرین میخوایم بر روی گروی درونیمون تمرکز کنیم. گروی درونیمون همون بدن اشراقمون هست، بدن روشنبینمون هست که موقعی که چشم سوم فعال بشه این بدن کامل تحت تسلط ما در میاد، یا شاید هم برعکس، کل وجود ما تحت تسلط بدن اشراق در میاد، بدنی که ادراکات رو دریافت میکنه، ادراکات فراحسی رو برای حواس پنجگانه‌ای که داریم. بدن اشراق هم مثل بدن پرانیک و بدن روانی الگوی بدن مادی رو داره، ولی میتونه جاری بشه، میتونه از بدن فاصله بگیره، میتونه مثل یه ابر حرکت کنه، مثل باد حرکت کنه. یعنی به فضا، مکان و زمان متصل نیست، میتونه حرکت کنه. پس بدن اشراق ما در حال حاضر که در بدن ما قرار داره الگوی بدن مادی ما رو داره. چشما رو میبندید، تصور میکنید یک بدن ابر مانند، حال مانند کل بدن مادی ما رو در بر گرفته. این بدنیه که همیشه داره با شما صحبت میکنه، همیشه میخواد شما رو راهنمایی کنه. خیلی مواقع به صداش گوش میدید، به راهنماییش توجه میکنید و خیلی مواقع گوش نمیکنید، بی توجه از راهنماییاش رد میشید. چشماتون رو میبندید و تصور میکنید در یک بدن اشراق قرار دارید، در یک بدن کامل، یک بدنی که کاملا عاقله، کاملا بالغه و تمام خیر و صلاح شما رو میدونه. این یه بدن نورانیه، یه بدن روشنبینه، بدنیه که خیلی چیزها رو درک میکنه و تحت سلطه بدن احساسی شما نیست، تحت سلطه بدن روانی یا بدن پرانیک شما نیست. جدا از اینها میتونه تصمیم بگیره. روشنبینیش ورای این بدنهای پایین تر از خودش هست. شما باید بتونید در این تمرین با اون گروی درونیتون، با بدن اشراقتون تماس بگیرید، باش صحبت میکنید، میگید میدونید که میتونید حسش کنید، بهش میگید حضورتو درک میکنم. خودتونو در اون بدن در نظر بگیرید که این بدن بر شما تسلط داره، دور تا دور شما رو گرفته، کل وجود شما رو، تک تک سلولای شما رو در بر گرفته. این بدنیه که صلاح شما رو میدونه. تمرکز میکنید بر این بدن و باش ارتباط برقرار میکنید، ارتباطی از جنس خودتون.
نمیخوام کلمات کلیشه‌ای بهتون بدم، با زبان خودتون باهاش ارتباط برقرار میکنید. گروه درونی خودتون رو باید بشناسید. این گروه همیشه وجود داشته و وجود خواهد داشت تا زمانی که بدن مادی شما پابرجا باشه و پرانا در وجودتون جریان داشته باشه. بدن اشراق شما هم وجود داره، پس اونو پیدا کنید. کاملا میتونید حسش کنید. همین که حسش کردید دیگه دستش ندید، نگهش دارید. همواره ازش راهنمایی بخواید. در حالی که دارید مدیتیت میکنید رو بدن اشراق، بگید که همواره شما رو راهنمایی کنه. بگید صداشو میشنوید. بگید حضورشو حس میکنید. این تمرین به ظاهر ساده است نسبت به تمرین‌های قبل، چون توان زیادی مصرف نمیشه، توان مغزی زیادی مصرف نمیشه، مخصوصا نسبت به تمرین رفت آمد تنفس. خیلی راحت در حالت آسانا میشینید، چشماتون رو میبندید و رو بدن اشراق خودتون، بدن روشنبین خودتون تمرکز میکنید، باش ارتباط میگیرید. این بدن همون بدنیه که با شما به زمان ناخودآگاه صحبت میکنه، به شما الهام میکنه، همه چی رو به شما الهام میکنه. این بدن بدنیه که روی بدن پرانیک تسلط داره. یعنی از این به بعد شما تمرینات پاکسازی چاکراها رو انجام میدید، عملاً حس میکنید دارید چی کار میکنید. دیگه گم نیستید، دیگه در یک جریان انرژی دست پا نمیزنید. کاملا بدن پرانیکتون رو حس میکنید و حرکت پرانا رو در وجودتون حس میکنید. بدن اشراق بدن فرمانده شما هست، بدنیه که بقیه بدنها رو هدایت میکنه. این بدن اگر بیدار شه به راحتی بر بدن پرانیک و بدن روانیتون تسلط خواهید داشت و میتونید به راحتی تمرینها رو با وضوح بیشتر و روشنبینی بیشتری انجام بدید. چه بسا هنگامی که این بدن رو درک کردید به سادگی بتونید اعمال ماوراء طبیعی رو انجام بدید که من بهشون میگم تله یا دام. تله ها یا دام های چاکراها، دام های کندالینی، مثل جادوگری، مثل تأثیر از فاصله. بتونید از فاصله روی ذهن کسی تأثیر بذارید، رو بدنهای روانی تأثیر بذارید، رو بدن روانی و بدن پرانیک دیگران تأثیر بذارید. یا آینه بینی یا پیشگویی، اینها تله است. اینها تله های کندالینیه. هنگامی که شما پاکسازی چاکراها رو انجام میدید، خود به خود این قدرت های ماوراء طبیعی توی وجودتون جریان پیدا میکنه. ولی دقیقاً چیزیه که شما رو از ادامه مسیر منع میکنه. یعنی شما میافتید به دام یک سری قابلیت هایی که واقعاً ارزش وجودی ندارن. تأثیر از فاصله ذهن شما رو فاسد میکنه، قلب شما رو فاسد میکنه. چرا؟ چون هنوز به بدن سعادت نرسیدید، هنوز بدن اشراقتون رو فعال نکردید. یک سری قابلیت ها پیدا میکنید که متعلق به یک سری از چاکراها هستن، چاکراهایی که خودشون دام دارن، خودشون تله هستن. شما را در یک سری قدرت ها محدود میکنن، نگه میدارن در اون سطح ها. شما وقتی به این قدرت ها برسید
معمولا راهتون رو از مسیر بیداری کندالینی جدا میکنید، دیگه مسیر رو ادامه نمیدید، میرید دنبال تاثیر از فاصله، باش پول در بیارید، میرید دنبال پیشگویی، میرید دنبال جادوگری و دیگه اون روشنبینی رو از دست میدید. صرفا میخواید از قابلیتاتون استفاده کنید. پس مراقب باشید در دام این تله ها نیافتید. در ویدیوهای بعدی بیشتر راجع به این صحبت میکنم، ولی برای اینکه این ویدیو فعلا به درازه نکشه تا همینجا فعلا کافیه. سپاسگزارم که تا پایان ویدیو با من همراه بودید. تا دیداری دیگر، آگاه باشید و ماندگار. خدا نگهدار.